سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و زبان و در هر کجای این کره زیبا که زندگی میکنید. در این ویدیو میخوام در مورد بیخوابی صحبت بکنم، اینکه چرا ما خواب خوبی نداریم بعضی وقت، چرا بعضی وقتا میرید تو رخت خواب ولی مدتی طول میکشه تا بخوابید. حتی گاهی بعضی افراد مجبورن قرص بخورن برای خواب. و در انتها موارد رو خدمت شما میگم، نوشیدنی هایی رو میگم خدمتتون که میل بکنید و به راحتی بخوابید، به شرطی که این نوشیدنی ها رو موقع رانندگی استفاده نکنید، چون این نوشیدنی ها فوق العاده خواب آور هست و ممکنه برای رانندگی شما خطرناک باشه. بنابراین فقط قبل از خواب مصرف بکنید. اگر ما خواب خوبی داشته باشیم باعث میشه بدنمون پاکسازی میشه در موقع خواب. در موقع خواب تجدید قوا و ریکاوری انجام میشه، ترمیم ها در موقع خواب اتفاق میفته و بدن ما در طی روز که استرس های مختلفی رو وارد میشه بهش، هورمون های ما با هم میریزه یا اینکه سلول های ما دچار اختلال میشه، دچار مشکلات مختلف میشه. ریکاوری در تایم خواب، پاکسازی بدن از سموم بخش عمده ایش در کبد هست که در تایم خواب هست و تایم خواب تایم در واقع بسیار مهمی در تنظیم بدن هست. مثل گوشیتون، شما گوشیتون رو هر چند از گاهی دیدین ریست میکنید و دوباره وقتی یک اتفاقی براش میفته یا یک مشکلی پیش میاد میگن ریستش بکنید، یعنی یک خاموش روشنش بکنید. ما در موقع خواب خودمون رو ریست میکنیم و این باعث تجدید قوا میشه برای روز بعد. این تایم 1/3 عمر ما هست، بنابراین تایم بسیار مهمیه و در این تایم هورمون های ما تنظیم میشه. حتی هورمون های رشد برای سنین نوجوان ها و اینا در موقع خواب بهترین ترشح رو داره. هورمون سوماتوستاتین، هورمون رشد، در اون تایم ترشح میشه. متابولیسم ما در تایم خواب تنظیم میشه و خیلی‌ها که میخوان تناسب اندام داشته باشن و چاقی مفرط دچار نشن، عزیزان باید خواب خوب داشته باشن. یعنی اگر خواب خوبی نداشته باشیم دچار اختلالات در متابولیسم میشیم که خود این اثر میذاره روی وزن ما و بعضیا میبینید چون خواب خوبی ندارن دچار مشکلات فیزیکی متعددی میشن، مشکلات جنسی حتی دچار میشن و مسائل متعددی. علت اول و مهمترین علت اختلالات گوارش هست. زمانی که کسی روده مشکلداری داره و عملکرد باکتری های رودهش خوب نیست، در تولید ملاتونین که از سروتونین ایجاد میشه و سروتونین رو بخش عمده‌ایش رو باکتری های مفید روده ما و باکتری های دوست ما تولید میکنن در روده، در واقع دچار اختلال میشه. بنابراین کسانی که آنتی بیوتیک زیاد استفاده میکنن با کاهش سطح میکروب های مفید روده باعث اختلال در تولید سروتونین و ملاتونین میشن و ملاتونین که یک هورمون بسیار مهم در تنظیم خواب هست این دچار کمبود میشه که من در ویدیو جداگانه‌ای در مورد مشکلات معده و روده صحبت کردم. میتونید مراجعه بفرمایید و اگر این مشکل رو دارید برطرف بفرمایید. علت دوم بیخوابی کمبود برخی املاح و ویتامین ها هست. برای خواب خوب ما نیاز به ویتامین هایی که برای مغز مفید هستن داریم. ویتامین های خصوصا مثل ویتامین B6 که این ویتامین اگر در بدن کم باشه ما دچار اختلال خواب میشیم که حالا میگم چه موادی رو استفاده بکنید تا تأمین بشه این نیاز شما. یکی از فلزاتی که بسیار بدن ما بهش نیاز داره از آن منیزیم هست و منیزیم باعث کاهش هورمون استرس یا کورتیزول میشه و خود این کمک میکنه به خواب آرام بخش و بهتر ما که منیزیم را هم در یه ویدیو جداگانه‌ای بهش پرداختم و شما منیزیم و املاح دیگر رو میتونید عمده‌شو در نمک‌های ارگانیک به بدنتون برسونید با مصرف نمک‌های معدنی خوب و ارگانیک، نه نمک تصفیه شده و NaCl، منظورمون اون نیست. این نمک رو در رژیم غذاییتون قرار بدید، کمک میکنه به خواب بهتر. و عنصر بعدی پتاسیم هست. پتاسیم از آن خیلی مهمه برای خواب و پتاسیم رو هم شما در همین نمک‌های معدنی میتونید به بدن خودتون برسونید. علت دیگه بیخوابی افزایش هورمون استرس در بدن هست. هورمون کورتیزول عزیزان باعث بیخوابی میشه. کسانی که قبل از خواب استرس در بدنشون افزایش پیدا میکنه، حتی بعضی وقت به صورت ندانسته و ناخواسته یک فیلمی رو نگاه میکنن، کلیپی رو نگاه میکنن، اینها یه استرسی درونشون شکل میگیره و هورمون کورتیزول که افزایش پیدا بکنه افراد دچار بیخوابی میشن. علت بعدی بیخوابی
توجه نکردن به ساعت بیولوژیک هست. ساعت بیولوژیک بدن ما از آن خیلی مهمه. ببینید تایم خواب یه تایم مشخصیه که این تایم اگر ما در اون تایم به استراحت نپردازیم و خواب در زمان دیگه اگر بخوایم بدنمون رو مجبور بکنیم که بخوابه، یک تایمی رو از ما میگیره تا بخوابیم. بنابراین توجه به نظم در خواب بسیار مهمه و افرادی که قبل از ساعت 12 شب میخوابن بهترین تایم خواب هست. نیمه شب رو ما اگر این 24 ساعت رو نصف بکنیم، ساعت 12 رو در نظر بگیریم، بهترین حالت 2 ساعت قبلش و 4 ساعت بعدش هست. در این تایم راندمان بسیار بالا و خوب هست. اگر بتونیم سبک زندگی هامون رو به این شکل تنظیم بکنیم، خواب بسیار بهتری خواهیم داشت. علت بعدی بیخوابی در معرض امواج الکترومغناطیس قرار دادن و افزایش میدان مغناطیسی در اتاق خواب هست. زمانی که شما در اتاق خوابتون موبایل و وای فای داشته باشین، خصوصا این میدانهای مغناطیسی رو در کنار خودتون در اتاق خواب داشته باشین، باعث میشه که هورمون کورتیزول افزایش پیدا بکنه. بنابراین این لوازم الکترونیک رو سعی بکنید که در اتاق خواب خودتون اصلا قرار ندید و حتی المقدور از اونها دوری بکنید که خواب بهتری داشته باشید. یا اگر امکانش نیست که این میدانهای مغناطیسی رو از خودتون دور بکنید، ما طبق یک تحقیقی که انجام دادیم به این نتیجه رسیدیم که سنگ نمک‌های متبلور، این چراغ‌های نمکی شاید دیده باشین، سرچ بفرمایید. این چراغ‌های نمکی زمانی که در اتاق خواب قرار میگیره یک سری ارتعاشاتی ایجاد میکنه که میدانهای مغناطیسی رو خنثی میکنه. این کار رو ما با دستگاه انجام دادیم و نشون داد تا یک شعاع حدود 2 تا 3 متر رو پوشش میداد و میدان مغناطیسی رو در واقع کمرنگ میکرد و اثرش رو خنثی میکرد. بنابراین توصیه‌مون اینه که از چراغ‌های نمکی در اتاق خوابتون استفاده بفرمایید. علت بعدی بیخوابی عدم تحرک و عدم خستگی هست و همچنین خستگی بیش از حد. یعنی وقتی که ما تحرکی نداشته باشیم و در طی روز بیشتر پشت میز نشستیم، بیشتر فعالیت بدنی کمی انجام دادیم، این باعث میشه که بدن ما خسته نیست و بدن ما در واقع خواب رو نمیطلبه. این یک مورد. یه وقتی هست ما فعالیت فیزیکی بیش از اندازه انجام دادیم یا فعالیت ذهنی بیش از اندازه انجام دادیم، این هم باعث یک خستگی مفرط میشه که خدمت شما عرض میکنم که چه کار بکنید که این خستگی مفرط رو از بدنتون خارج بکنید، خصوصا از مغز. مثلا یک شو همینجا میگم سعی بکنید که ماساژ سر انجام بدید. ماساژ سر کمک میکنه به رفع خستگی مفرط و این ماساژ رو میتونید با برس انجام بدید. برس رو در واقع دستتون بگیرید قبل از خواب و پوست سرتون رو کامل ماساژ بدید. با آرامی سعی بکنید هر قسمتی رو 7 مرتبه برس بزنید و تمام قسمت سر رو ماساژ بدید. این باعث میشه که در واقع یک ریلکسیشن ایجاد میشه و خواب بهتری رو شما خواهید داشت. و اما علت بعدی که یکی از علتهای مهم در بیخوابی هست عزیزان، هجوم افکار منفی موقع خواب هست. افکاری که حمله میکنن به سمت شما و این افکار ناشی از عدم صلح فرد با خودش هست. یعنی خود فرد در ستیز هست با خودش یا با دیگران. این عدم صلح باعث بیخوابی میشه. کسانی که با خودشون در جنگ هستن، دیدین به خودشون گیر میدن، دائم خودشون رو سرزنش میکنن، ملامت میکنن، به علتهای مختلف در واقع خودشون رو سرکوب میکنن، یک نوع جنگ درونی دارن با خودشون. این باعث بیخوابی میشه. و یا اینکه با دیگران به صلح نرسیدن و دائم در ستیز هستن و کسانی هستن که اذیتشون کردن به هر دلیلی، اینها نمیتونن این رو کنار بذارن موقع خواب. این باعث بیخوابی میشه و توصیه من همینجا این هست که از تکنیک مکس استفاده بکنید. یک تکنیک بسیار خوبی هست که از جناب پروفسور دانش من یاد گرفتم و خیلی جواب میده، خیلی اثر خوبی هم داره. یعنی خاموش کردن ذهن برای چند لحظه، حتی چند ثانیه. این رو موقع خواب شما سعی بکنید تمرین بکنید و جنگ و ستیزی که در ذهنتون هست فکر کنید که الان در اون زمان در اون اتاق فقط شما هستید و روی کره زمین هیچ کسی دیگه وجود نداره و همه سفر کردن به یک کره دیگه ای. هیچ کس نیست جز شما. ذهن رو آرام بکنید و به یک صلح درونی برسید.
خواب خوب چه چیزهایی رو نخوریم و چه چیزهایی رو بخوریم، خصوصا در شب. عزیزان برای اینکه خواب خوبی داشته باشین در شب شما سعی بکنید این مواد رو استفاده نکنید، خصوصا مواد غذایی شکردار. چرا؟ چون شکر باعث کاهش جذب پتاسیم میشه در روده. در قسمت اول ویدیو گفتم پتاسیم که کم بشه باعث افزایش ضربان قلب، تپش قلب میشه و خودش باعث کمخوابی میشه. بنابراین شکر مانع جذب پتاسیم میشه. مواد غذایی شکردار و کربوهیدرات ها رو سعی کنید در وعده شام کمتر استفاده بکنید و کلا در رژیم غذاییتون کمتر استفاده بکنید. مورد بعد که توصیه میکنم استفاده نفرمایید برای خواب بهتر قهوه هست. یکی از چیزهایی که اکثرا میدونن قهوه رو در وعده صبح استفاده بکنید. قهوه البته ما نظر خاصی داریم روش و اینکه نوشیدنی روز باشه شما هر روز استفاده بکنید این رو نمیپذیریم. نوشیدنی های متنوعی استفاده بفرمایید، قهوه رو کم بکنید اگر بیخواب هستید و چای و شکلات هایی که درونش در واقع کاکائو داره و شکلات های تلخ، اینها باعث کمخوابی میشه. و خصوصا استفاده از اتکلون ها و عطرهایی که مغز رو در اصطلاح طب سنتی خشک میکنه، اونهایی که گرمی زیادی میده یا بوهای تند و زننده‌ای داره. بعضی وقت کمخوابی های ما به خاطر استفاده از مواد شیمیایی هست که از طریق مخاط بینی وارد مغز میشه، خیلی جذب فوری داره. ما حتی برای خواب بهتر بعضی از عطرها رو توصیه میکنیم که چه چیزهایی رو ببویید تا بخوابید. یکی از اونها بویدن سیب هست. مثلا شما سیب رو کنار سرتون بذارید و بو بکنید، خواب بهتری خواهید داشت. یا گلاب یا بهار نارنج یا اینکه گل‌های معطری که به صورت طبیعی هست در فضای اتاق خواب شما باشه، هم حافظتون رو تقویت میکنه و هم خواب آرامتری خواهید داشت. این رو تست بکنید، خیلی جالبه. بعضیا که البته خشکی مغز دارن باید حواسشون باشه که عطرهای گرم و خشک خیلی استفاده نکنن که بحث تخصصی هست. و عطر لیمو هم برای خواب بهتر خیلی خوبه، عطر طبیعی لیمو. مورد بعد که باعث میشه خواب رو کیفیت رو کم بکنه عزیزان و بیخوابی ایجاد بکنه، مصرف بی‌رویه آنتی بیوتیک هست. و من توصیه‌ام این هست که در صورتی که دچار عفونت شدید سعی کنید از در واقع گیاهان که اثر آنتی بیوتیکی دارن استفاده بکنید که بار میکروبی رودتون رو به هم نریزه و میکروب‌های دوست بدن شما رو که در روده شما زندگی میکنن، پروبیوتیک ها و مخمرهایی که باعث تولید هورمون سروتونین و ملاتونین میشه، اینها رو اختلال ایجاد نکنید. وقتی آنتی بیوتیک استفاده بکنید بیش از اندازه این باکتری ها رو شما از بین میبرید و بدنتون نشاطش کم میشه. چنل با چنل های دیگه‌ای که در حوزه دانستنی های سلامتی هست، فرقش اینه که مطالب مجرب هست، تست شده هست و شما با خیال راحت و بدون عارضه میتونید اینها رو در زندگیتون به کار ببرید. بنابراین اگه دوست دارین که این مطالب به افراد بیشتری نشون داده بشه، لایک و کامنت شما کمک میکنه به این موضوع. متشکرم از لایک ها و کامنت های پرمهر شما از سر تا سر این کره زیبا. موادی که برای شام توصیه میکنم برای خواب بهتر شما استفاده بکنید عزیزان، استفاده از سالادهای مختلف، خصوصا سالادی که داخلش کاهو باشه. کاهو یک رطوبتی رو در تن ایجاد میکنه و برای روده ها بسیار خوبه. کاهو، کلم، سبزیجات مختلف معطر، جوانه ها داخلش باشه، روغن زیتون و آب لیمو ترش و مقداری نمک. این سالاد بسیار بسیار مهمه. حتی میتونید داخلش سیبم رنده کنید، هویج رنده بکنید. مواد مورد نیاز بدن شما داخلش هست. خصوصا افراد بالای 50 سال سعی بکنن هفته‌ای 2-3 بار این سالاد رو به عنوان شام استفاده بکنن که خیلی باعث سرحالی و نشاط خواهد شد. و چون بدن ما برای خواب بهتر گفتم نیاز به منیزیم و پتاسیم داره، حتما از نمک‌های طبیعی و ارگانیک استفاده بفرمایید. این یکی از شام‌های بسیار خوبه. مورد بعد برای شام که مناسب هست پنیر و گردو هست. پنیر رو در وعده صبح به هیچ عنوان استفاده نکنید. اینو در منابع طب سنتی بهش پرداختن، موضوع مفصلیه. توصیه‌مون اینه که پنیر طبیعی و پنیر محلی باشه در وعده شام به همراه سبزی، گردو و خرما. یک شام بسیار مقوی و نان سبوسدار میتونید میل بفرمایید و این باعث میشه که خواب بهتری شما خواهید داشت با این شام.
و چند نوشیدنی که بسیار خواب‌آور و بسیار آرام بخش هستند. مهمترینش چای کوهی هست یا چای پشمی در اصطلاحی که محلی‌ها میگن. در بخش‌های مختلفی در کشور ایران من دیدم که این تولید میشه در کوه و به صورت ارگانیک و طبیعی. این رو دم بکنید، یک مشت بسته از این رو بریزید با آب جوش 20 دقیقه دم بکشه. بسیار نوشیدنی خواب‌آوری هست، بسیار خواب‌آور هست و توصیه میکنم قبل از رانندگی به هیچ عنوان استفاده نکنید، فقط موقع خواب. نوشیدنی بعدی، دمنوش بعدی استقدوس یا لاوندر هست که بسیار نوشیدنی خوبه، میتونید استفاده کنید. نوشیدنی بعدی که به عنوان جوشونده استفاده میتونید بکنید بادرنج بویه هست. بادرنج بویه هم یه خواب‌آور بسیار خوب و جالبی خواهد بود. نوشیدنی بعدی که خیلی جالب هست گیاهی هست به نام بهلیمو. عطر بسیار خوبی داره، برگای سبزی داره. این رو میتونید به اندازه 2 تا قاشق پلوخوری بریزید، یه 20 دقیقه بجوشونید و این جوشونده رو در واقع با شیرین کننده های طبیعی مثل خرما، عسل یا کشمش میل بکنید قبل از خواب. خیلی خواب‌آور خوبی هست. نوشیدنی بعدی شربت عسل با زعفران هست. این رو هم کسانی که میخوان خواب راحتی داشته باشن، یه قاشق عسل، آب و یه مقدار لیمو ترش، آب لیمو ترش تازه شربت درست کنن، کمی زعفران داخلش بزنن و به عنوان یک نوشیدنی استفاده بکنید. این نوشیدنی رو هم که میگم خدمت شما، این بسیار مهم هست، خصوصا برای کسانی که ضعف بدنی دارن. بعضی وقت بیخوابی به خاطر ضعف قوای جسمی هست و کسانی که سن زیادی دارن یا کسانی که در سن رشد هستن، زمانی که قوای بدنیشون کم میشه دچار بدخوابی میشن. بنابراین شما این رو با 4 مغز در واقع این خلا رو پر بکنید. پسته، بادام، فندق و گردو، اینها رو بریزید داخل مخلوط کن به صورت خام، از هر کدوم 7 عدد و گردو 1 عدد، یه قاشق عسل، یه لیوان آب و اینو میکس بکنید 3-4 دقیقه بزنه. یک نوشیدنی شیری رنگ بسیار خوشمزه‌ای میشه که این شما این رو بایستی آرام آرام بنوشید موقع خواب و حتی من توصیه میکنم که این رو در واقع چراغا رو خاموش بکنید و این رو آرام آرام بنوشید و همونجا شما راحت خواهید خوابید. بنابراین این نوشیدنی هم الکترولیت ها و هم بحث منیزیم، پتاسیم، کلسیم بدنتون رو تأمین میکنه. کسانی که پوکی استخوان هم دارن اینو میتونن به عنوان یک غذای مکمل در وعده شب استفاده بکنن، نوش جان بکنن. نوشیدنی بسیار مقوی خواهد بود. این نوشیدنی 4 مغز رو که خدمت شما گفتم، اگر در دسترس نداشتید فقط از گردو میتونید استفاده بکنید. 2 عدد گردو، 1 لیوان آب، 1 قاشق عسل بریزید تو مخلوط کن. بعد از چند دقیقه این شیرگردو رو، در واقع شیر نداره، آب هست، شبیه شیره، آرام آرام بنوشید. در شرایطی باشید که نور رو خاموش بکنید، آرام آرام بنوشید و بعد یه خواب لذت بخشی رو خواهید داشت. عزیزان، این نوشیدنی ها و شربت هایی که گفتیم سعی بکنید سر شب استفاده بکنید و خوابتون هم یه مقداری تایمش رو تنظیم بفرمایید. مطمئن باشین که خواب خوب باعث افزایش عمر، باعث جوانسازی بدن میشه و باعث نشاط برای افراد، خصوصا کسانی که تنش‌های فکری زیادی دارن. موفق و پیروز باشید. خدا نگهدار.